تو تاج سری دل بری تاج سری و گشت دنیا سری نرم طاقت دیری نرم طاقت دیری نرم هرچی دلمونرم هرچی دلمونرم طاقت دیری نرم. سخت است بخندی دلت غم زده باشه، هر گوشه ای از پیرهنت نم زده باشه. سخت است به اجبار به جمعی بنشینی وقتی دلت از عالم و آدم زده باشه. هر زنی یه صبری داره، صبرش که تموم بشه خسته میشه و میره. حالا هر چقدرم که عاشق باشه، پس فکر نکن تا ابد میتونی اذیتش کنی. به خاطر اینکه انقدر باورت کردم، به خاطر اینکه تو رو وارد زندگیم کردم، به خاطر اینکه بهت اجازه دادم زخمیم کنی، خیلی از دست خودم عصبانیم. خواهر جون او رفت گفته تزیق نشه، بگن کو ای مرد دت خاطره میمونه ای نامرد دت تجربه. خداوند او را به یک سبب ایت دور کرد که او نامرده، قبیلش هم نامرده، فرزنداش هم نامرد میشود. خداوند نصیبت بکنه یه مردی را که او مرده، قبیلش هم مرده، فرزنداش هم مرد میشود. صبر که آدم با خیلی ها میتونه بگه و بخنده، اما فقط به یه نفر میتونه بگه دارم نابود میشم، بغلم کن. رفته بود برگشت، گفتم چرا برگشتی؟ گفت اومدم جبران کنم. گفتم کدومشو؟ دل شکستم و عمر رفتم و موهای سپیدم و یه نگاه بهم کرد و گفت چقدر پیر شدی؟ گفتم کدومشو میخوای جبران؟ میدونی بدترین درد چیه؟ اونجاست که عشقت به خاطر از یاد بردن عشقش تو رو بازی چه قرار میده. این خیلی درده بدیه. بفرست واسه اون آدم بی‌معرفت زندگیت. آدم اگر فقیر و گرسنه باشه بهتر از اینه که پست و بی‌عاطفه باشه. تو تا آخر عمرت نه تنها در برابر رفتارهای خودت مسئولی، در برابر کسی که به خودت علاقمند کردی هم مسئولی. تو این اجازه و این حق رو نداری با یکی وارد رابطه بشی، با احساسات اون آدم بازی کنی، بهش خیانت کنی و هر زمان دلت خواست ترکش کنی، پشت پا بزنی به همه چیزی که بینتون بوده. ببین تو دل منو شکستی چون اصلا برات مهم نبودم، ولی شک نکن کارماشو سر کسی پس میدی این خیلی برات مهمه. یه روزی برق میگردی یا، ولی من دیگه منتظرت نیستم. تو میخوای بمونی ولی من دیگه اهل موندن نیستم. سلامتی اونی که درد ما بود ولی مسکنه یکی دیگه. سلامتی اونی که ماه ما بود اما تو آسمون یکی دیگه. ببین کسی که بخوادت برات تلاش میکنه، هر اتفاقی هم که دورت بیفته باز رهات نمیکنه. بیا روک باشی. کسی که بخوادت با تموم مشکلا، زشتیا، قشنگیا، گذشتت همه رو میخواد. خودتو گول نزن. اینو 1000 بار گوش بده تا خدا نخواد نه کسی بلند میشه نه کسی زمین میخواد. هر کسی نون دلشو میخوره. تو این دنیا هر چیزی بریزی تو عاشق همون میاد تو کاسه. باور کنید با خاموش شدن چراغ خونه کسی چراغ ما پرنورتر نمیشه. پس بیم خوب همو بخواد.